با عرض سلام و درود به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب در ادامه برنامه‌های مربوط به کمردرد، امروز هم یه برنامه دیگه در رابطه با کمردرد، در واقع همونجوری که ملاحظه کردین کمردرد رو با یک یا دو تا تمرین یا با یک یا دو تا تکنیک دستی و یا یکی دو تا مدالتی نمیشه خوب کرد. الان 2 تا برنامه برای گرم کردن و کشش‌های بدن نشون دادیم، 4 تا برنامه دیگه برای کمردرد داشتیم، یکی دیگه الان نشون میدیم و حتی اگه بنده بخوام 10 تا دیگه هم میتونم برای کمردرد هنوز برنامه ارائه بدم. 20 تا هم در برنامه‌های قبلی که از استودیو براتون پخش میکردم. پس ببینید مجموعه این همه برنامه و یا این همه علم و تجربه و اینا با همدیگه لازمه که یک کمردردی که یه نفر 2 سال دستشو گرفته و اینجوری راه میره را ما بتونیم در عرض 5-6 هفته خوب بکنیم. پس با یکی دو تا از اینا نمیشه خوب کرد. هر چند برای شمایی که تو خونه این، برای شمایی که دسترسی به فیزیوتراپیست خوب ندارید، این تمرین‌ها میتونه کمک خیلی زیادی بکنه و امیدوارم که اینا رو انجام بدین. و نوع تمرینی هم که بنده برای شما انتخاب میکنم، اگه دقت کرده باشین، تمرین رو انتخاب میکنم که شما بتونید تو خونه بدون نیاز به هیچ وسیله انجام بدین و به همین خاطر بهونه‌ای ندارین. پس امیدوارم که اینا رو انجام بدین و شاهد بهبودی کمردردتون باشید. خب در این برنامه این هفته میخوام در رابطه با جنرال اکسرسایز یا ورزش‌های عمومی و کلی برای بدن و اثرات اون روی کمردرد و همچنین باقی مانده تمرین‌های ثبات کمر رو براتون نشون بدم. همونجوری که بارها گفتم، تحقیقات خیلی زیادی ثابت کرده که در کنار تمرین‌های اسپسیفیک یا خاص کمردرد ما یه سری تمرین‌های عمومی و کلی رو هم نیاز داریم که بدن ما بتونه تقویت بشه و بتونه بهبودی بهتری پیدا بکنه. به عنوان مثال شمایی که کمردرد داشتین دقت کردین که بعد یکی 2 روز اول راه رفتنتون محدود میشه، بلند شدن و نشستن شما محدود میشه. هر کاری را که تا 2 روز قبلش انجام میدادین یهویی افت میکنه یا انجام نمیدین و یا اگه انجام بدین با کلی درد و ناراحتی انجام میدین. و وقتی که به یک نفری که کمردرد داشته چند هفته نگاه میکنی متوجه میشی که علاوه بر ناحیه کمر از اینجا تا اینجا که خیلی خشک و تنز و دردناک شده، مایچه ها کوتاه شدن، بافتا ایریتیت شدن، کل سیستم بدن هم چون فعالیت نداشته و تمرین نکرده و کسی که ورزشکار بوده ورزش رو قطع کرده، کسی که نمیدونم سر کار میرفته سر کارش نرفته یا پیاده روی میکرده دیگه با ماشین راه میره، تمام اینو باعث میشن که بدن مرتب ضعیف و ضعیفتر بشه. بدنی هم که ضعیف شد نمیتونه مواظب اون در واقع کمر باشه و نمیتونه اون کمر رو بهبود پیدا بکنه. به همین خاطر یک سری تمرینایی که هم مشکلی ایجاد نمی‌کنن برای کمردرد و هم برای حال عمومی یک نفر خوبه را همیشه تحقیقات توصیه کرده. به همین خاطر در برنامه امروز یه تمرین‌ها رو نشون میدیم برای کسی که مثل هفته قبل و قبلیش در واقع راجع به ثبات کمر و تقویت کل بدن صحبت میکنیم. پس یه نفر با کمردرد حاد اینا رو نمیتونه انجام بده، به همون خاطر باعث به همون تمرین‌های مرحله اول برگرده. برای بینندگان عزیزی که تازه به ما پیوستن میگم اینو. خب تمرین‌های عمومی برای سلامت عمومی که تحقیقات توصیه کرده، یکیش پیاده روی، همونجوری که اشاره کردم خیلی خوبه. میتونید از 5 دقیقه شروع بکنید، هی هر دفعه که رفتین یه 5 دقیقه بهش اضافه بکنید. در کنار اینکه به جلو راه میرید یکم هم بغل به بغل راه میرید و یا برعکسش بغل راه میرید، دوباره عقب راه برید، یه 20 متر 30 متر تو خونه حتی یا تو پارکی جای هستین فضای دورتون آزاده، میتونید در جهت‌های مختلف راه برید. بعد پیاده روی که تمرین خیلی خوبی برای همه ما لازمه و خیلی مفیده، میرسیم به شنای توی استخر و یه سری تمرینات توی استخر مزایای خیلی زیادی برای بهبودی کمر شما داره. به همین خاطر بعد اون مرحله حاد که تموم کردین که میتونید راه برید و فعالیتتون رو یکم انجام بدید،
توصیه میکنم حتما برین استخر، و یا اگه استخر هم نتونستین برین تو وان حمومتون، یا حتی اگه وانم نداشتین دوش آب گرم رو باز کنید بذارین رو کمرتون 5 دقیقه آب گرم بره، یا اگه اونم نتونستین یه حوله چیزی داغ بکنین روی کمرتون بذارین. معمولا همونجوری که گفتم اکثر کمردردها متاسفانه باعث خشکی و تنشن تمام این ناحیه کمر میشه، دامنه حرکتی کوتاه میشه. به همون خاطر وقتی 5 دقیقه راه میری یا 5 دقیقه شنا میکنی یا تو استخر، که حالا برنامه خاصی برای استخر خواهیم داشت، تمرینای توی استخر رو نشون میدی، از حرکت پا بگیر چپ و راست، و یا راه رفتن توی استخر در جهات مختلف، و یا لبه استخر رو میگیریم پاهاتون میاریم بالا پایین. تمام اینا باعث بهبودی کمر شما و تقویت بدن شما میشه. تمرین های دیگه رو اگه اهل ورزش و رشته خاصی هستین در این مرحله میتونید کم کم شروع بکنید. منتها کسی که برفرض فوتبال بازی میکرده و به خاطر فوتبال آسیب کمر پیدا کرده، یا کسی که والیبالیست بوده، یا کسی کوهنورد بوده و به خاطر این تمرین ها و ورزش ها آسیب کمر پیدا کرده، چون یه چند هفته اینا رو انجام نداده، بایستی تحت نظر فیزیوتراپیستش مرحله به مرحله بره جلو تا برسه به اون فوتبالش. و به عنوان مثال ببخشید، دفعه اول که ما مشتری و مریضامون میفرستیم فوتبال، من بهشون میگم امروز 30% از تواناییت استفاده میکنی، جلسه بعد فوتبال میکنی 50%. همینجوری مرحله به مرحله میری. هیچ وقت دفعه اول که برمیگردیم به اون ورزش و رشته خاص خودتون 100% تواناییتون رو استفاده نکنید. حالا 2 گل هم نزدین اشکال نداره، دفعه بعد جبران میکنید. پس بایستی بر مبنای توانایی و مقاومت بدن هدایت بشه بیمار به اون فعالیت و رشته خاصی که داره. تمرین جنرال عمومی دیگه‌ای که برای کمر خوبن، عرضم به حضورتون دوچرخه خیلی مفیده که 5 دقیقه 10 دقیقه دوچرخه کار بکنید، یا اگه میرین تو باشگاه این دستگاه کراس ترینر یا اپلیپتیکال خیلی خوبه، و پیاده روی رو تردمیل. تمام اینها رو فقط کم کم شروع بکنید از 5 دقیقه، که اتفاقا خود این کم کم انجام دادن ها مزایای خیلی زیاد داره که اینتروال ترینینگ میگیم. برفرض میخواین روی تردمیل راه برید، 5 دقیقه راه برید، بعد بذارین رو شیب متوسط یه 3-4 دقیقه رو اون راه برید و همینجوری کم کم اضافه میکنید. تنها چیزی که توصیه میکنم برای کمردردها تا این مرحله نباید انجام داده بشه از ورزش عمومی، دویدنه، چون فشار خیلی زیادی به داخل ستون فقرات وارد میکنه و باعث وخیم‌تر شدن میشه. ولی از این مرحله به بعد کسی که رشتهش 2 میخواد به 2 برگرده، باز ما چه کار میکنیم؟ 2 را کم کم شروع میکنیم. از اون ور در تمام این چند هفته‌ای که این بیمار اومده فیزیوتراپی، ما تمام مایچه‌های پا، از کف پا، ساق پا، مایچه‌های ران، مایچه‌های کور، مایچه‌های شکم، مایچه‌های کمر رو همه رو تقویت کردیم. و اون موقع وقتی که یک نفر لند میکنه یا میپره رو پا موقع دویدن، این مایچه ها قدرت اونو دارن که نذارن فشار زیادی به کمر وارد بشه. پس ببینید رو اصول که بری جلو، هر کمردردی را بنده میتونم بگم میشه خوب کرد. البته یه شرایط استثناء هم داریم، ولی 60-70% کمردردها بر مبنای تحقیقات بینندگان عزیز با این روش ها خوب میشن. و امیدوارم که شما هم جدی بگیرید و ورزش ها عمومی رو زیاد بکنید کم کم و به نتیجه برسید. خب حالا از همکارم النا میخوام که باز بیاد یه سری تمرین های دیگه ثبات کمر که در سری پیش فرصت نشد انجام بدیم و نوع انتخاب این تمرین ها وقتی که شما بینندگان یا بیماران به ما رجوع میکنن، انتخاب اینا خیلی حائز اهمیته. من اینجا کلیت رو میگم برای شما بینندگان که اهمیت رو میتونه انجام بدیم، ولی وقتی که این نفر میاد برفرض میبینید یکی به خاطر کوتاهی مایچه پاش کمر در گرفته، یکی به خاطر anterior pelvic tilt که تو فوتبال پیش میاد، پلویس میچرخه به جلو کمر در گرفته، یکی آرتروز کمر داره، یکی تنگی کانال نخاع داره. البته در آینده برای اینا ما برنامه جدایی میسازم. من خوشبختانه فرصت هست و شرایطش هم هست و بنده هم علمشو دارم هم تجربهشو دارم.
معمولا اگه دقت کرده باشیم بنده اخلاقی ندارم که از خودم تعریف بکنم و تبلیغ و اینا رو بکنم. شما به اندازه کافی محبت میکنید، ولی فیزیوتراپیست خوب شدن هم نیاز به تجربه و علم داره و برای اینکه حالا این بحث پیش اومد خیالتون راحت باشه، بنده هفته ای نیست که 6-7 تا مقاله نخونم و تو این 7-8 سال اخیر دقیقاً بالای 5000 مقاله بنده خوندم که به خاطر همین علم و اطلاعاتی که هم میتونم به مریضام خدمت بکنم و هم تونستم این برنامه هاتون رو براتون ارائه بدم. پس حالا میریم یه سری تمرین دیگه رو که برای کمردرد شما خیلی مفید هستن نشون میدیم. اولیشو این بالانس بورده. این بینندگان مدل‌های مختلف داریم. یه برنامه هم قبلا داشتم. بهترین و ساده ترین ارزان ترینش یه چیز اینجوری میتونید بگیرید. البته اینا هم باز از قیمت‌های مختلف داره که تو خونه داشته باشید، مثل همون توپ جیم که سری پیشم اشاره کردم. این اثرات خیلی زیادی برای اکثر ناراحتی‌های مچ پا، زانو و کمر شما داره که دلیلش هم اینه که وقتی روی این وای میستی تمام بافت‌های دور پاتون کار میکنه. و چرا حالا ما اینو برای کمردرد انجام میدیم؟ به خاطر اینکه اشاره کردم وقتی یه نفر کمردرد داره تمام مایچه‌های پاش ضعیف شدن در عرض 2-3 هفته تا 2-3 ماه. به همین خاطر چون پا را لوکوموتور بدنه و تمام فعالیت‌های بدن به پاها بستگی داره، ما شروع میکنیم پاها رو تقویت کردن. خب اولین تمرینش اینه که میای با یه پا روی کمر وای میسی. به عنوان مثال برای کسایی که سیاتیک دارن، تمام این ساق پاشون درد میکنه، این پشت پاشون درد میکنه، وقتی که روی این وای میسی الان تمام این بافتای این طرف پشت پا و اینجا همه تقویت میشن و زانو و تا اینجا، چون باعث بالانس تو نگهداری. و اولش معمولا شماهایی که کمردرد دارین یا افراد معمولی هم 1 ثانیه هم نمیتونن اینجوری وایسن، سریع میافتن و کم کم بهترین کار اینه که دستتون بگیریم به دیوار یا یک نفر دست شما را بگیره، قشنگ 20 ثانیه 30 ثانیه وای میسین، بعد میایم پایین ریلکس میکنین 1 دقیقه. معمولا بهترین کارش اینه که نزدیک دیوار بذارین، دستتون رو بگیریم به دیوار، منتها زورتون رو روی دیوار نندازین، فقط برای بالانس دستتون رو میگیریم به دیوار. حالا پای دیگه رو میذاری. معمولا اولش دستتون رو بگیریم به یک جایی، بعد کم کم بعد 2-3 جلسه میبینین که اینجوری تقویت شده پاتون و وقتی تونستین اینجوری برای 20 ثانیه تا حتی بنده خودم تمرین میکنم تا 1 دقیقه اینجا وای میستم، خیلی تمرین خوبیه و اون موقع متوجه میشین که ثبات مچ پایتون رفته بالا، زانوتون رفته بالا، باسن و مخصوصا نایه کمر. ببین الان تمام اینجاها کار میکنه که اینو بتونه نگه داره. این یه تمرین خیلی خوبیه روی این بالانس بورد. یکی بعدی الانا do kick your knee please. Okay, no, stand on it, don't come down. Yes. 1 2 همینجوری باز زانوتون میاریم به دستاتون میزنیم و میریم پایین. اینم باز خیلی اثرات خوبی داره. باز برمیگردیم یه تمرین سیستم عصبی هم هست و هر کدوم پا را 2 تا 15 تا میتونه انجام میده. البته اینا را باعث کم کم بریم بالا برسین. یکی بعدی که میتونین روی بالانس بورد انجام بدین، یا دستتون میگیریم به دیوار یا یه نفر دستتون نگه میداره، سینگل لگ اسکوات، روی پا وای میسین، بعد یواش میریم پایین. not too fast, not too deep please. خیلی عالی. این باز تقویت تمام مایچه‌های باسن داره. من در برنامه 2-3 هفته پیش اشاره کردم که باسن خیلی نقش مؤثر و مهمی در پیشگیری و درمان کمردرد داره. 80-90% بیمارانی که کمردرد دارن یا کل مایچه باسن یا مخصوصا پریفورمیس ماسل خیلی خشک و تندرنس و دردناکه. خیلی خوب، that's fine as well. تمرین دیگه ای که رو بالانس بورد میتونه انجام بدین لانجینگه که پاتون رو میذارین بغل پاشنه، بغل زمین باشه، بقیه پا هم روی بالانس بورد، بعد لانج میکنین که در واقع روی زانو میریم پایین. is okay. خب پا در حالت قدم وای میسین و روی 2 تا زانو به طرف جلو خم میشین. آفرین. بدن کمر همیشه صاف وای میسته بالا تنه. اوکی. خب اینم از این و 10 تمرین دیگه که فعلا این 3 تا کافی هم برای بالانس بورد. تمرین دیگه که خیلی خوبه
اسکواته که اولیشو میتونید اینجا واسه النا اسکوات انجام بده. یکم عجله نکن، پاهاتون رو یکم بیشتر از شونه باز میکنید، دستاتون رو میگیرین جلو که یکم فشار بیشتر با جاذبه زمین وارد میشه و تنها کاری که میکنین تصور بکنید که یک صندلی پشت سرتونه، میخوایم بشینید و پاشید. این تمرین برای افراد مسن خوبه، برای تمام بیماری‌های کمر خوبه و واقعا معجزه میکنه. تمرین خیلی خوبه که از همه شما بیننده ها میخوام اینو حداقل روزی 2 تا 20 تا انجام بدین. نه وسیله نیاز دارین، نه جایی، نه بهونه‌ای. پس اگه سلامتیتون دوست دارین انجام بدین. بعد اینکه 2-3 روز اینا رو انجام دادین، اگه همچی چیزی هم نداشتین خونه، یه دونه کوله پشتی، 4 تا کتاب، 4 تا بطری آب، 4 تا نوشابه بندازین توش در اندازه توانتون، 5 کیلو یا 10 کیلو. سری اول رو بدون وزنه انجام میدین، سری بعد رو با 5 کیلو وزنه میذارین رو شونتون و همون تمرین اسکوات رو تکرار میکنید. عالی. هیچ وقت برای اسکوات پایین نرین. بعضیا البته وزن بردارا بیشتر میرن پایین تا اینجا، اون سیستمش فرق میکنه، ولی شما که کمر دارید فقط تا اینجا بیاین کافیه. بیشتر از اون در برگشت میخوایم بالا، فشار زیادی به زانوتون وارد میشه که نمیخوایم شما آسیب ببینید. پس فرض کنید یه صندلی پشت سر ایشونه، میخواد بشینه و پاشه، بالا تنه رو هم صاف نگه میدارین، به هیچ وجه کمرتون رو به جلو خم نمیکنید. خیلی عالی. بعد اینکه 2-3 جلسه باز اینا رو انجام دادین، دیگه اون بدون وزن رو کنار میذارید. ست اول 15 تا با وزن 5 کیلو برفرض شروع میکنید. بعد ست دوم رو با یه وزنه 10 کیلویی به عنوان مثال شروع میکنید که اینو میذارین پشت گردنتون، یه باری چیزی. حالا باز اگه تو خونه اینم نداشتین نگران نباشید، 2 تا کتاب اضافه تر بندازین تو کوله پشتیتون. حالا انجام بده لطفاً. دوباره همون حرکت رو تکرار میکنید. الان تمام مایچه های پاتون، تمام مایچه های باسن، مایچه های کمر همه کار میکنند و خیلی تمرین مؤثریه. خیلی عالی. بعد یه تمرین دیگه که now go on your up, yes, one legs up, very good, hold there. وقتی که قوی شد بدنتون، مرحله به مرحله میریم جلو. 20 ثانیه 1 دقیقه در این حالت وای میستید، بعد ریلکس میکنید، calm down please و رو پای دیگه. حالا پای دیگه رو از این ور نشون میده النا. آفرین. حالا رو پای دیگه. next legs, no, yes, up and. خیلی عالی. این تمام بدن الان تحت لودینگ، در واقع نیرو بهش وارد میکنیم و هم برای بالانس، برای کوردینیشن، برای 10 ها مسئله مفیده. خیلی عالی. بدش به من لطفاً. خیلی خوب. خب اینم انجام دادیم. طبق معمول آخر کار میرسیم به یک سری تمرینای کششی برای کمر دوباره باز انجام بدیم که اونا اگه اینا رو انجام بدیم بدون اونا فایده نداره. برای همین بود که بنده اول اومدم تمرینای گرم کننده و بعدش هم کششی رو بهتون نشون دادم که حالا برای اینکه شما میدونم نمیرین اونا رو نگاه بکنین در این مرحله، باز یه چند تا نشون میدم. بعد اینکه تمرین میکنیم بدن ما بایستی مورد کشش قرار بگیره که علاوه بر اون مسائل و مزایایی که برای بعد تمرین داره، باز برای کمردرد هم خوبن. و الان میخوام یه چند تا کشش برای کمر نشون بدم که لاین داون پلیز. خب اولیشو 2 تا دست و زانوتون رو میگیرید و زانوهاتون رو میارید به طرف سینه و سرم بیار به طرف سینه. عالی. یه 30 ثانیه نگه میدارید و 3-4 دفعه تکرار میکنید. البته 15-20 ثانیه هم کافیه، ولی یکم بیشتر نگه دارید. بعد میارین به طرف چپ و همین کار رو میکنید، میکشید تا آخر نگه میدارید، 3 دفعه تکرار میکنید و میرین به طرف راست. عالی. خیلی خوب. بعد سینگل لگ پلیز. یک پا را میذارین رو زمین، پای دیگر رو میکشید تا جایی که میتونید، یه 30 ثانیه نگه میدارید و 3 دفعه تکرار میکنید. مایچه دیگه ای که خیلی مهمه برای کمردرد اشاره کردم، باسن و پیریفورمیسه که اونو
مورد کشش قرار میدین، یه پا رو میندازین رو هم و میبرین تا جلو، یا میتونید دستون اینجا بگیرین یا اینجا بگیرید و میکشید که مایچه باسن الان اینجا کش میاد و تمام درد و تنشن و اینا رو میاره بیرون. یکی بعدی که خیلی تمرین خوبیه، در این حالت میشینید و میرین دستاتون میرسونید به پنجه‌تون. خیلیا در که افرادی کمر درد دارن تا اینجا بیشتر نمیان، بعد بخوان دستتون برسن اینجا زانو را خم میکنن، در صورتی که اون اشتباهه. نمیشه زانو را خم کرد و این مایچه پشت پا را کش آورد. زانوتون رو فشار بدین تا پای نگه دارین تا اینجا که رسیدین. اگه آخر کشش شماست به فرض بیشتر از این نمیتونین برین، همینجا وایستین. 2 دفعه 3 دفعه تکرار بکنید میبینید یکم بیشتر میره. هر دفعه که تکرار بکنید بدون تردید شما یه نیم سانت، 1 سانت، 2 سانت، 3 سانت بیشتر میرین تا بعد 1-2 هفته یا چند روز دستتون میرسه. این نرم طبیعی بدنه. یادتون باشه که وقتی این مایچه کوتاه باشه کمر درد میگیرید. اگه این مایچه کوتاه باشه و موقع کمر درد تقویت نشه و به طول معمولیش برنگرده، کمر درد شما خوب نمیشه. پس ببینید خیلی نکات هست که در مدیریت کمر درد بایستی مورد ارزیابی قرار بگیره. یه پاشو سرپا النا لطفاً. یه کشش هم رو این میتونید انجام بدین. ببینید باز یه مبلی، نمیدونم صندلی، میز آشپزخونه، یه چیزی پیدا می‌کنید. اولیشو دست میذاری اینجا، فقط فشار بده به پایین، اینجا رو فشار بده به پایین. آفرین. با دست خودت. Do it by yourself. Push it down. No, just like this. Relax. Okay. همین که فشار بدین پایین، حالا اینشون کوتاهی نداره، کلی کشش هست. یکی بعدی میرین باز به جلو، میریم به جلو، میریم به جلو تا برسیم به آخر و یکی دیگه میچرخونین داخل، همه اینا رو 3 دفعه و بیرون. یکی بعدی هم show the piriformis on this position as well. پاتون رو میذارین روی باکس یا صندلی چیزی و خم میکنید و میریم به جلو تا جایی که میتونید نگه میدارید. 30 ثانیه و 3 دفعه تکرار میکنید. خب thank you very much النا. به هر حال ببینید، پس نکته و نتیجه گیری که میخوام بکنم اینه که کمردرد یکی از سخت‌ترین بیماری هاست، ترمیم و درمانش، و بایستی تمام این نکات از منوال تکنیک و مدالیتی و مخصوصا تمرین، این تراکشن هایی که سری پیش نشون دادم روی بال، جنرال اکسرسایز، نوع اپروچ فیزیوتراپیست شما، نوع خود دیدگاه شما و از همه مهمتر اعتماد به نفس شما یا اون کانفیدنس شماست که میتونه شما را خوب بکنه. بارها من دیدم تو ایران یکی میگه دیسک کمر دارم، خب دیسکم خوب نمیشه. این اشتباهه. دیسکم یه بافت زنده است. سیاتیکم خوب میشه. خود بنده که میبینید اینجا، گفتم قبلا من 23 سالم بود که 3 سال تمام به خاطر درد سیاتیک رنج میکشیدم صبح تا شب، ولی یه فیزیوتراپیست پیدا شد منو خوب کرد و اون موقع بود که رفتم درس فیزیوتراپی را خوندم. پس ببینید 10 نکته هست. شما با این 5 تا برنامه رو نگاه کنید، انجام بدید، کمرتون 2 ماه بعدش خوب شده. هیچ تردید نکنید. خب در اینجا به آخر برنامه رسیدیم. تا هفته بعد و برنامه بعد به اتفاق خانم النا شما رو به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.